ابراهیم خلیل که ما در ملتش هستیم، امام الموحدین است. یک روز او مهمان نواز بود، خیلی مهمان ها را دوست داشت، مهمان نواز بود. همیشه وقت غذا درست میشد بیرون دروازه میرفت انتظار میکشید که یک مهمان بیاید به همراه ما غذا بخوره. رسالة القشیریه عبدالکریم ابن حوازن قشیری این داستان نمی آورد. بیرون شد، دید که یک مرد از راه می گذرد، پیرمرد است. برش گفت که ای بنده خدا به همراه من بیا، مهمان من باش، به همراه من غذا بخور. زیاد اصرار کرد. اون مرد برگشت و آمد به حضرت ابراهیم خلیل، به همراه حضرت ابراهیم خلیل شروع میکرد به غذا خوردن. حضرت ابراهیم پرسان کرد که به کدام دین هستی؟ گفت من مجوسی و آتش پرست هستم. من مجوسی و آتش پرست هستم. گفت که دست به نان نزن، اگر مسلمان میشی از نان من بخور و اگر اسلام را قبول نداری بیرون شو. مجوسی دست خود را گرفت و از جای خود بلند شد و حرکت کرد، رفت. الله جل مجده امین وحی جبریل امین را فرستاد. آمد به محضر خلیلش. جبریل امین سلام کرد. ای خلیل الله، پروردگار به تو سلام میرساند، به تو میگوید که تو چگونه بنده ام را از خانه‌ات بیرون کردی. ما 70 سال است کو در برابر آتش سجده میکند، روزه میدهم به اون. 70 سال است که به اون صحت دادم، 70 سال است که از زمین من استفاده میکند. تو یک بار نتونستی که شکمش سیر کنی؟ وقتی این کلام را حضرت ابراهیم خلیل میشنود، بیرون میشود سراسیمه به کوچه ها دنبال همین مجوسی است تا مجوسی را پیدا میکند. اصرار میکند، معذرت خواهی میکند. مجوسی برمیگردد، میآید سر دسترخوان می نشیند. پیش از این که به غذا شروع کنه مجوسی میگه سوال دارم، تو پیشتر من از خانه بیرون کرده بودی، بعدش اینقدر عذر کردی دوباره من آوردی به خاطر چی؟ حضرت ابراهیم فرمود خدایم مرا توبیخ کرد، به خاطر تو پروردگار مرا توبیخ کرد. گفت خدای تو اینقدر مهربان است؟ اینقدر مهربان است؟ گفت بله پروردگار من این اندازه مهربان است، تعامل الله با بنده‌ش نیست. گفت همون کلمه‌ای که مرا مسلمان میکنه بگو که من بخوام بشم.